خب جلسه قبلی چون مطالب خوندین دیگه، تا که گفت خونده. شما مطالب قبلی مرور کردین؟ اونقدر مطالب جدیده چی؟ گفتم برین یه چرخی بزنین تو بازار. اونو نه زیاد ولی از در مجموعه درشون دارم. بگیران دارین پس ازش. خب این جلسه راجع به ساختار بازار، روندا، حمایت و مقاومت و مناطق عرضه و تقاضا میخوایم صحبت کنیم. میریم روی چارت، ولی اول رو پینت میام براتون توضیح میدم، یکم رسم میکنم شماتیکشو، بعدش میریم رو چارت. ما بریم تو بازار. این جلسه میخوام اسکلت بازار رو بهتون بگم. اسکلت بازار رو این جلسه بهتون میگم. جلسات بعد میام دیگه مناطق دیگر رو بهتون درس میدم، رنگ و لعاب رو بهتون میگم. و رو تخته هم که میبینید چی نوشته دیگه، نوشته بازار چی میگه. ما همیشه به عنوان یه تریدر، یه تحلیلگر، باید بگیم بازار چی میگه. نباید این باشه که خودمون چی میگیم. وقتی نشستی پای چارت اگه بگم نظر من اینه، اصلا نظر شما، نظر ما هیچ اهمیتی نداره. ما باید ببینیم بازار داره چی میگه، به حرفش گوش کنیم. وقتی شما زبان بازار رو بفهمین، اون موقع هستی که دارید حال میکنید، کیف میکنید. وقتی میبینید بازار چی میگه، بازار چی میگه، استراتژیت هم اون موقع میچینی. اون موقع هستی که برمی‌گردی، همینجوری کش میاد واسه. اون پول اصلا اهمیتی نداره. بازم دارم میگم اون پول اهمیتی نداره. شما وقتی استراتژی داشته باشی داری لذت میبری از کارت. حالا بخوام ببینیم بازار داره چه اتفاقی میفته توی بازار. بازار از یه قیمتی، بچا اینا خوب گوش کن، بازار از یه قیمتی شروع میکنه به یه حرکت، به یه جای میرسه. شروع میکنه تو این قیمت به این صورت حرکت کردن. اینجا داره چه اتفاقی میفته؟ اینجا بازار میگیم داره رنج میزنه. اینجا توی محدوده‌ای داره قیمت بالا و پایین میشه. توی محدوده کوچکی، توی محدوده قیمت داره معامله میشه. تو این قیمت خریدارا حالا دارن میخرن، فروشنده دارن میفروشن. بعدش میبینیم قیمت از اینجا شکسته میشه، میره بالا. تو این منطقه داشت خرید صورت میگرفته، دیگه هیچ فروشنده‌ای نمیمونه. وقتی که اینجا هیچ فروشنده‌ای نباشه، قیمت حرکت میکنه، میره کجا؟ میره بالا. اینجا خریدارا داشتن میخریدن. از کیا داشتن میخریدن؟ از فروشنده ها دیگه. بعد دیگه وقتی هیچ فروشنده‌ای میگه که من تو این قیمت دیگه نمیفروشم، قیمت میره کجا؟ قیمت میره بالاتر که فروشنده پیدا بشه تو اونجا بفروشه. قیمت حرکت میکنه به سمت بالا. تو این بالا یه سری ها میگن خب الان قیمت رفته بالا، بیا یکم بفروشیم. شروع میکنه بفروختن. ولی ما میدونیم خریدارا قوی ترن دیگه. اینجا داشتن کلی میخریدن، قیمت رفته بالا، فروشنده ها ضعیفن. یکم میاد پایین، باز اینجا دیگه فروشنده ای نیست، باز میخرن. خریدارا قوی هن، میره بالا. باز اینجا میاد خب قیمت خوب رفته بالا، بذار یکم بفروشیم. اینجا باز دوباره فروش صورت میگیره. باز همینطور قیمت میره بالا. اینجا باز دوباره میگه خب خیلی قیمت رفته بالا، بذار یکم دیگه بفروشیم. دیگه مثلا از جایی که ما خریدیم خیلی فاصله داره و شروع میکنه قیمت دوباره. اینجا فروشنده ها قوی میشن، چون قیمت میگه آقا خیلی فاصله گرفته، اینجا دیگه خیلی قیمت بالا، بهتره که ما بفروشیم. خریدارا میگه ما دیگه اینجا من نمیخوام بخرم، یعنی اینجا جای واسه خرید نیسته. شروع میکنه قیمت دوباره توی محدوده حرکت کردن توی باکسی. و بعد میگه این قیمت خوبیه. اینجا شکسته میشه این باکس، میگه دیگه این قیمت دیگه خوب نیست واسه خرید، اینجا ما میفروشیم، اینجا جای خوبیه. پس توی این قسمتی هستی که فروشنده ها هستن، قسمتی هستی که قیمت عرضه شده. اینجا قیمت تقاضا بود، این پایین همه داشتن میگفتن عالیه من میخوام.
میخوام قیمت خوبه، میارزه، این کالا میارزه، میخوام بخرم، میام میخرم، قیمت رفت بالا. اینجا چه قسمتیه؟ اینجا قسمت تقاضا، میگه بفروشیمش، بابا قیمت خیلی بالاه. بعد میاد پایین، یه سریا باز اینجا میان میخرن، یا یه سری از فروشنده‌ها یکم سودشون رو برمیدارن، دوباره قیمت میاد پایین. این قسمت، این یکی از ساختارهای مهم بازاره. حالا این شکل رو میبینید، همین شکل، این شکل رو ما بیام یه تایم فریم بالاتر نگاهش کنیم، به این شکل میبینیم. قشنگ نگاه کنیم، به این شکل میبینیم. یک تایم فریم بیایم بالاتر، همین ساختار به این شکل دیده میشه. خب شما این شکل رو توی کدوم قسمت داریم میبینید؟ روی اینجا، توی اینجا میبینید، توی همین قسمت هم دیده میشه، توی اینجا هم دیده میشه، توی اینجا هم دیده میشه. پس توی تک تک مناطق بازار ما این نواحی رو میبینیم. پس شما توی این قسمت هم یه همچین منطقه دیده میشه، یه منطقه تقاضا که گفتن خوبه، قیمت اومده پایین، بخریم، میارزه. اینجا همچین اتفاقی افتاده. اینجا هم یه سری فروشنده ها بودند که اومدن قیمت رو فروختن. همینطور تو اینجا هم یه سری فروشنده ها بودند که قیمت رو فروختن. اینجا مناطق، پس چی میشه؟ تقاضای بازار که میگه ما بخریم. اینجا هم تقاضای اصلی بازاره. این شماتیک رو متوجه شدین؟ که این همینه، فقط تایم فریمش اومده به سمت بالاتر. فروشنده وقتی بفروشه قیمت میاد پایینتر. من قیمت رو میخوام بفروشم، میفروشم، قیمت ها افت میکنه. اینجا من مفاهیم مختلف و از سبک‌های مختلف همه رو واسهتون نوشتم. ببین الان من به شما بگم منطقه عرضه کجاه، تقاضا کجاه، یا انباش کجا صورت گرفته، انباش قیمت یا ما اکیومولیشن، میدونیم اینجاست. این محدوده مثلا تریدینگ رنج کجاه؟ تریدینگ رنج اونجایی که بازار داره رنج میزنه، قیمت توی محدوده بالا پایین میره، در این قسمته. کجا روند میگیم صعودیه، کجا قیمت داره صعود میکنه، تو کدوم از این چارت داره قیمت میره بالا؟ تو این قسمت داره میره بالا، روند داره. تو کجا نزولیه؟ تو این قسمت نزوله. حالا میگه آقا من تو این قسمت هم دارم نزولی میبینم. تو تایم فریم پایین تر بری، سبکای معاملاتی گفتم، اسکالپر، پوزیشن تریدر. یکی طرف پوزیشن تریدره، جایی که یه نفر اسکالپر اینجا رو میگیره میفروشه تایم پایین، ولی یه نفر پوزیشن تریدر اصلا اینو نمیبینه رو چارتش داره اینو میبینه، واسش مهمه. حالا اصلاح کجاست یا ریتریسمنت اتفاق میفته؟ یه قسمت داریم توی بازار اصلاح. پس اینجا شد تریدینگ رنج، محدوده معامله داریم ما، یه دونه روند اینجا صعود پیدا کرده، اینجا تریدینگ رنج، اینجا نزوله. یه جا اصلاح بازار، میبینید این قسمت هایی که یه سری فروشنده پیدا کرده یا اینجا که یه سری خریدار پیدا کرده، اینجا ما بهش میگیم اصلاح. بازار یکم اصلاح کرده، اومده به سمت پایین که دوباره حالا یه سری خریدار پیدا کنه. اینجا اصلاح کرده، رفته بالا، یه سری فروشنده پیدا کنه. و کلا چند تا فاز داریم ما؟ 3 تا فاز. 3 تا فاز میتونیم داشته باشیم. یا منطقه تریدینگ رنجمونه به این صورت توی باکسی داره حرکت میکنه، یا در حال صعوده، یا باز اینجا هم دوباره تریدینگ رنج، یا در حال نزول قیمت، که حالا این نزول قیمت رو به دید یک پوزیشن تریدر شاید باشه همین اصلاح، ریتریسمنت. ولی یه نفر مثلا دی تریدر باشه یا اسکالپر باشه، اینو یه روند نزولی داره میبینه. در دید بزرگ شاید باشه یه اصلاح. حالا من مثلا مطالب دیگه بهتون میگم. حالا یه جور دیگه هم بهش میگم. به اینا میگم بیس، میگم پایه. به این مستطیل اینجا داره رنج میزنه. به این قسمت میگه قیمت حالا صعود کرده، یا میگن رالی هم بهش میگن، یه رالی صعودی. و به نزول قیمت اینجوری ریخته میگن دراپ.
من دراپ کردم. اسمای مختلف رو بهتون میگم ولی شما اسمشو هر چی بذار، فقط متوجه شو که داره چه اتفاقی میفته تو بازار. اصلا مهم نیستش که اسمش باشه چی باشه.